الو مامان میدونی اینجا چه اتفاقی افتاده؟ آره با نوشین صحبت کردم. خب بعدش؟ نوشین حق داره، یکم صبر کن، بعدن درستش میکنیم. مامان چی داری میگی؟ تو خاله چی رو درست میکنید؟ برای من چی کار میتونین بکنین؟ بگو من چی کار کنم؟ تو این وضعیت چی کار میتونیم بکنیم؟ فریده گوش کن، قرار نیست جانان از رحیم خوشش بیاد، فهمیدی؟ تو به من گفتی اون از رحیم متنفره. اگه بفهمه رحیم میخواد باهاش ازدواج کنه، دیوونه نیست که ازدواج با یه پسر پولدار رو رد کنه. فریده برای ما راه حل دیگه ای نمونده جز این که منتظر یه موقعیت مناسب باشیم و از اون فرصت استفاده کنیم. فرصت دیگه شنیدن این حرف از تو و خاله خستم کرد.